منافقین موقع یافتند در عرض و آبروی خاندان نبوت سخن کردن. اینا اولین کسی که صاحب افک است عبدالله ابن ابی ابن سلول. این منافق، این انسان پست گفت هلک من هلک، یعنی گویا که صفوان ابن معطل سلمی کاری ناجای با مادر مؤمنین کرده باشد و این آوازه را پهن کرد در مدینه. و عایشه مادر ما میگه من دختر جوان بودم، از این چیزها نمیدانستم. میگه وقتی که خانه آمدم روز تا روز این آوازه ها پهن میشیدم و مستع میگه من بیرون برآمدم، اون میگه یکی از اون نزدیکای خودش که در غزوه بدر شرکت کرده بود میگه همون را لعنت کرد پیش من. همون مرد میگه من را گفتم تو کسی را لعنت میکنی که در غزوه بدر شرکت کرده است؟ گفت او میدونی در شأن تو چی میگه؟ گفت چی میگه؟ گفت تو خیلی سخنها میگه که تو از قافله عقیب ماندی و با صفوان ابن معطل سلمی و فلان فلان، همون سخنهای ناجا را میگه. از اونجا عایشه مادرمون اطلاع پیدا میکند که در دهن مردم در مدینه منوره نسبت خانواده پیامبر این چنین سخن هست.